به نام خدا. باز برای محاسبه سری فوریه fx برابر با 1 به ازای x های عضو صفر و پی و منفی 1 به ازای x های عضو منفی پی تا صفر میخوایم اقدام بکنیم. بنده خسروتاش هستم خدمت شما جهت آموزشی مفید. خب میدونید که تابعمون در واقع یک همچین شکلی رو پیدا میکنه. اینجا 1 بر منفی 1 در بازه منهای پی. خب این تابع فردی هستش. این کمکمون میکنه که در واقع سریعتر از بعضی از ضرایب بگذریم. اما در کل خیلی مورد خاصی نیستش. میخوایم که در واقع ضرایب فوریه رو حساب بکنیم. ما میدونیم که سری فوریه به این ترتیب هستش: آ صفر دوم به اضافه سیگمای آن در کوسینوس ان ایکس به اضافه بی ان در سینوس ان ایکس و این از 1 تا بی نهایت. خب با این حساب اول آ صفر رو حساب میکنم که میشه 1 پیومه منفی پی تا پی در واقع اف ایکس دی ایکس که البته واضح هستش که اینجا صفر میشه. فکر کنم خیلی واضح هستش به خاطر اینکه در واقع انتگرال اینجا در واقع مساحت زیر منحنی در این قسمت و مساحت زیر منحنی در این قسمت همدیگه رو خنثی میکنن، یا به قولی در واقع یه طرف هست که یکی ضرب در پی مستطیل بالایی، اون سمت هستش که در واقع پی واحد ضرب در منهای 1 واحد، یا به قولی منهای پی که طبیعتا با هم دیگه صفر میشه. و اما آن ها میشه 1 پیوم منهای پی تا پی اف ایکس ما ضرب در کوسینوس ان ایکس. خب مسلما این تابع چون فرد هستش و اینجا زوج هستش طبیعتا در کل فرد و این مقدارش صفر میشه. اما از اونجایی که حالا ممکنه کسی شک داشته باشه، من این مقدار رو محاسبه هم میکنم. یعنی ما میتونیم بنویسیم 1 پیوم این دو بخشش میکنیم به خاطر اینکه تابع ما در صفر تا پی مقدارش 1 و در منفی پی تا صفر مقدارش منفی 1. پس یک بار از منفی پی تا صفر رو می نویسم اف ایکس در کوسینوس ان ایکس دی ایکس به اضافه یک بار هم در واقع از صفر تا پی اف ایکس در کوسینوس ان ایکس رو در دی ایکس محاسبه می کنیم. بنابراین میشه 1 پیوم. خب در فاصله منفی پی تا صفر در واقع تابع ما منفی 1 ضرب در کوسینوس ان ایکس دی ایکس به اضافه در فاصله صفر تا پی 1 هستش در کوسینوس ان ایکس دی ایکس. با این حساب خواهد شد 1 پیوم. خب میتونیم بگیم چی بوده که شده؟ منفی 1 در کوسینوس یا منفی کوسینوس. خب طبیعتا منفی سینوس ان ایکس ان اوم خواهد بود که صفر و منهای پی بگذاریم و اون سمت میگیم چی بوده که مشتقش رو شده کوسینوس. خب سینوس ان ایکس مخفای ان که پی و صفر. اما همونطور که ملاحظه میفرمایین میشه 1 پیوم منفی سینوس صفر ان منهای سینوس منهای ان پی ان که هر دوتا این مقادیر صفر هستش به خاطر اینکه سینوس مضارب به پی صفره و سینوس صفر هم صفر. در این سمت هم ان پی ان منهای سینوس صفر ان که خب باز این مقادیر هم صفر هست. البته این دور از ذهن نبود که خب ضرایب در واقع کوسینوسی باید صفر میشد به خاطر اینکه تابع اصلی ما یک تابع فرد هستش. پس تمامی آن ها در واقع صفرن به ازای ان مساوی با 0 و 1 و 2 و الی حتی آ صفر هم در واقع صفر هستش. اما حالا به دنبال محاسبه بی ان ها باید بریم. بی ان ها در واقع 1 پیوم منفی پی تا پی اف ایکس در سینوس ان ایکس هستن. اما این تابع اگر دقت کنیم خود این فرد هستش و سینوس هم فرد هستش، اما ضرب یک فرد در یک فرد میشه زوج. این در واقع هر دو منفی رو بیرون میدن. پس ما با یک تابع زوج در کل طرف هستیم. برای یک تابع زوج هم برای محاسبه در صرفه‌جویی میتونم بنویسم 0 تا پی رو در واقع 2 برابر در نظر بگیرم به همون بابتی که در واقع اگه یک تابع زوج داشته باشیم نسبت به محور ایگرگ ها تقارن داشته باشه، انتگرال در یک بازه متقارن رو میشه مثلا سمت راست رو حساب کرد و 2 برابر کرد. خب پس میتونم برای این در واقع سمت راست رو در نظر بگیرم 0 تا پی و اف ایکس هم که در اینجا 1 در سینوس ان ایکس در دی ایکس و نهایتا این مقدار رو 2 برابر بکنم.
بنابراین بی ان هستش یک پیوم که البته به خاطر زوج بودنش 2 برابر کردیم و در فاصله 0 تا پی 1 در سینوس ان ایکس. خب میگیم چی بوده که مشتقش شده سینوس؟ طبیعتا منهای کوسینوس ان ایکس بخش بر ان هستش که البته پی و 0 قرار بدیم. در نتیجه میشه 2 پی در منفی کوسینوس ان پی انوم منهای اگر که 0 قرار بدم در واقع میشه منهای کوسینوس 0 انا. پس در حقیقت میشه 2 پی منهای کوسینوس ان پی بخش بر ان هم چون مخرج مشترک است میتونیم مشترک بگیریم منهای کوسینوس 0 هم که 1 هستش. پس برای سادگی در واقع میشه 2 پی 1 منهای کوسینوس ان پی بخش بر ان و این ضرایب بی ان هستش. البته مشخصا این ضرایب به ازای مقادیر زوج 0 خواهد شد به خاطر اینکه کوسینوس 2 پی 4 پی و الی آخر 1 و 1 با 1 ساده میشه. اما حالا ما اگر که از این مورد بگذریم میتونیم سری فوریه رو بنویسیم. دیدیم که همه آن ها 0 میشن و بی ان ها به این ترتیب در آمد 2 پیومه در 1 منهای کوسینوس ان پی بخش بر ان. بی ان هامون به این ترتیب در آمد. خب پس اف ایکس در واقع میشه آ 0 دوم به اضافه سیگما آ ان در کوسینوس ان ایکس به اضافه بی ان در سینوس ان ایکس. خب آ 0 که 0 هستش، آ ان ها همه 0 هستن. با این حساب اف ایکس ما در واقع به این ترتیب در میاد که خب فقط بی ان داریم. بی ان مون هم مقدارش رو میذاریم 2 پیوم در 1 منهای کوسینوس ان پی بخش بر ان و ضرب در سینوس ان ایکس. میتونیم اینو به صورت ساده تری بنویسیم، میشه 1 منهای کوسینوس ان پی بخش بر ان در سینوس ان ایکس. اگر که ما یکی 2 تا جمله این رو در واقع قرار بدیم به این ترتیب خواهد بود 2 پی اگر ما 1 بذاریم کوسینوس پی منفی 1 هستش، 1 منهای 1 میشه 2. پس میشه 2 یکم ضرب در سینوس ایکس. اگر که 2 قرار بدیم به جای n خب کوسینوس 2 پی 1 هستش و 1 منهای 1 0. پس میشه 0 دوم ضرب در سینوس 2 ایکس. اگر 3 قرار بدیم در واقع منفی 1 منهای 1 پس میشه 2. پس میشه 2 سوم سینوس 3x. همچنین برای 4 در واقع 0 خواهد شد، 0 چهارم سینوس 4x. چند تا مقدار دیگه هم میتونیم بذاریم که خب طبیعتا برای بعدیش خواهد شد 2 پنجم سینوس 5x به اضافه 0 ششم سینوس 6x به اضافه 2 هفتم سینوس 7x و الی آخر. خب اگر که ما اینو در واقع ساده تر بنویسیم بنابراین شده 2 پی ضرب در 2 تا سینوس x به اضافه 2 سوم در سینوس 3x به اضافه 2 پنجم در سینوس 5x به اضافه 2 هفتم در سینوس 7x و الی آخر. خب این سری فوریه در واقع به دست آمد.